آخه عزیزم، تنهایی اونجا تو سرایی داری؟ عزیزم میگم نکنه مصطفی دلخور بشه. زن خوشقلب و مهربونم. تو کار خودتو کردی، هممون کردیم عزیزم. باقیش زمانه. تو مرتب به مصطفی سر میزنی، همین اونو خوب کنترلش کن. فاتح موفقه. اما گاهی زیادی حریص پیش میره بدون اینکه دقت کنه حق با کیه، فقط حرف خودشو میزنه. مصطفی فرزند منه. ما بعد از اون اتفاقاتی که افتاد قدمی هم که برداشت اصلا کوچیک نیست. کاش منم یادم میومد چی کار کرد. دیر خوابیدین؟ یکم صحبت میکردیم مامان. با هاکان قرار دارم، میخوای تو هم بیا؟ ندری زیر نظرته دیگه نه؟ هم زیر نظرمه. فقط یه چیز میمونه، اشیر خانم جون خطا کنه. ابی اومد، برو. ای وای یا خدا، کجا برم من؟ اوضاع چطور پیش میره؟ خوب. ببینم مصطفی تو هم اهل خط خطی کردن هستی؟ چی؟ من؟ نه سرم هم نمیشه. ای کاش میشد.